عاشق استایل کردن با کیفای مرواریدی ولی نمیدونی این همه وصلتو کجاش بذاری؟ پیشنهاد من بهت این توت بگ مرواریدیه با یه طرح و بافت و یه الگوی بافت خیلی خاص که میتونی هر چی که دلت میخواد توش جا بدی، از شیر مرغ گرفته تا جون آدمیزاد، که البته میتونی توی سایز بندی مورد علاقت و همچنین رنگ بندی مورد علاقه خودت ببافیش. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم میخواستم تشکر کنم از بچه‌هایی که ویدیو رو لایک میکنن، واسم کامنت ها نظرات قشنگش رو مینویسن. کلی با این کار بهم انرژی میدن و باعث میشن من با انرژی بیشتری بتونم ویدیوهای بیشتری بذارم. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این توت بگ احتیاج داریم به تقریباً 200 گرم مهره پلاستیکی سایز 8 و تقریباً 400 گرم مهره پلاستیکی سایز 12. بچه برای بافت این توت بگ من از 2 سایز مهره استفاده کردم، سایز مهره کوچیک و سایز مهره بزرگم، که اختلاف بین سایز بزرگ و کوچیکم 4 سایز هست. شما حالا اینو در نظر داشته باشین. دیگه مثلا میتونین با سایز کوچیک 6 و با سایز بزرگ 10 ببافین. این دیگه حواستون باشه، فقط اختلاف بین سایز کوچیک و بزرگتون 4 سایز باشه. و همچنین تقریباً 30 متر نخ ماهیگیری شماره 6. برای شروع تقریباً 150 سانت نخ جدا کنید. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل 4می رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین. بچه ما اینجا میخوایم توی این بافت توت بگ از بافت گرهی استفاده کنیم، چون خونه های 8 داریم و توی این مواقع بهتره که از بافت ساده نه و بافت گرهی استفاده کنیم. کاری نداره، الان قشنگ بهتون یاد میدم، فرق خاصی نداره. الان ببینید این همون مهره 4می است که تو دستتون نگه داشتین. همین سر نخ رو که الان مهرتون داخلش هست برگردونین داخل همین مهره و اینجا یه حالت گره طور واسهتون به وجود میاد. میبینید؟ حالا اینجا باید چیکار کنین؟ اون یکی سر نخ رو از زیر این گره، ببین، از زیرش وارد کنین. حالا 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و محکم بکشین به این شکل. بچه اینجا یک گره تشکیل میشه واسهتون، همونجوری که دارین اینجا میبینین. این نباید همین شکلی اینجا باشه چون بافتتون رو زشت میکنه. برای این کار باید این یکی از سرای نخ رو بگیرین، الان واسه من میشه این، و این گره رو بیارین داخل یکی از مهرانه کنین به این شکل که این گره توی بافتتون پیدا نباشه و تمیزی بافتتون رو نگیره. این از اولین خونتون. خب میریم سراغ خونه بعد. برای خونه بعد احتیاج داریم به 4 تا دونه مهره بزرگتون و 3 تا دونه مهره کوچیکتون که به این ترتیبی که الان میندازم داخل 2 سر نخم به نختون اضافهش میکنیم. به این شکل بچه‌ها نگاه کنین، توی هر سر نخ یه بزرگ، یه کوچیک و یک بزرگ به ترتیب انداختم. حالا آخرین مهرم که یه مهره کوچیک هست رو بیارین و بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. اینجا دوباره میخوایم بافت گرهی بزنیم. همین سر نخ رو که الان مهره داخلش قرار داره برگردونین داخل همین مهرتون، یه حالت گره طور به وجود میاد. سر دیگه نخ رو از زیر این گره وارد کنین، 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بکشین. همسر کردنم واسه چی انجام میدیم؟ چون وقتی نخمون جدیده ثبات نداره 2 سر نخ. اگه این کار انجام ندیم در ادامه یه سر نختون کوتاه و یکی بلند میشه. این کار انجام میدیم تا 3 تا خونه اول معمولا و بعد نختون به ثبات میرسه و میتونین عادی بکشین. نگاه کنین بچه‌ها، دوباره اینجا یه گره داریم، دوباره این سر نخ رو محکم میکشیم، گره وارد این مهرمون بشه و به این شکل. اینجا دومین خونمون که یه خونه 8 تایی هست تشکیل شد، حاوی 8 تا دونه مهره هست. خب میریم برای بافت خونه بعدی. اینجا 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ میندازین به این شکل. سومی رو میندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم، و بافت گرهی میزنین، همسر کنین و بکشین. گره رو ببرین داخل یکی از مهرها، این مثلا، تا دیگه توی بافت نباشه. به این شکل بچه ها سومین خونتون هم تشکیل شد. بچه ها
اگه تا حالا متوجه شده باشین داریم چیکار میکنیم؟ اولین خونه یه خونه 4 تایی بود، دومی یه خونه 8 تایی، سومی یه 4 تایی. اینجا پس یه دونه 8 تایی بعد تشکیل بدیم. به این شکل 4 تا دونه مهره بزرگ و 3 تا دونه مهره کوچیک که به ترتیبی که بهتون نشون میدم میندازین داخل نختون. به این شکل داخل هر سر نخ به ترتیب یه بزرگ، یه کوچیک و یک بزرگ مهره اضافه میکنیم. آخری که یه مهره کوچیک هست و میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدوم، و بافت گرهی انجام میدیم. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنیم، محکم میکشیم. نگاه کنین گره من الان اینجاست، این نخ رو میکشم تا گره وارد این مهره بشه و توی بافتم نباشه. به این شکل الان یه خونه 8 تاییمون تشکیل شد. الان وقت چیه؟ الان وقت اینه که یه خونه 4 تایی تشکیل بدیم. 3 تا دونه مهره برمی‌داریم، یکیش داخل این سر نخ، یکیش داخل اون سر نخ و با سومی میبافیم. به این شکل بچه‌ها همین روال رو هی ادامه بدیم به ترتیب. یه خونه 4 تایی، یه 8 تایی، یکی در میون، یه 4 تایی، یه 8 تایی ببافین تا جایی که دو سر نختون کوتاه بشه، به 15-20 سانت تا آخرش برسه. من میرم ادامه میدم. هر وقت نخم به 15-20 سانت تا آخرش رسید هر سرش میام تا بهتون بگم چجور نختون رو رد کنین و نخ جدید اضافه کنین و ادامه کار. خیلی خب بچه‌ها، من همینجوری بافتم و الان اینجا نخم تقریبا کوتاه شده، به 15-20 سانت آخرش رسیده. بچه اینجا خب میخوام یه تکنیک بهتون یاد بدم، یه چیز نکته بگم که تا آخر بافت بهتون کمک میکنه. ببینیم اینجا نخ من کوتاه شده، اینجا باید نخم رو رد کنم، نخ جدید اضافه کنم. اینجا فلسفه اضافه کردن نخ رو میخوام بهتون یاد بدم. ببینید وقتی میخواین نختون رو رد کنین کوتاه شده، ببینید موقعیت دو سر نختون کجاست. الان واسه من از این مهره رد شده و به این صورته. این رو به خاطر بسپارین. خب حالا اینو به خاطر بسپارین، بعد برمیگردیم بهش. حالا این دو سر نختون رو برین بین مهره ها. اینجا فقط بعد نختون رو یه جور نگه دارین گره اول از بین این مهره بیرون نیاد. یه سمت نخ رو محکم نگه دارین، یه سر نخ رو رد کنین. یکم که رد کنین این گره ثابت میشه، بعد میتونین اون یکی سر نخ رو هم رد کنین. اینجا بعد نختون رو رد کنین و تا کارتون محکم تر بشه. همینجوری میریم بین کل کار. این سرنخ رو حتما محکم نگه داریم، وگرنه اگه اینو نگه ندارین و بکشین گرهه هینیا جابجا میشه و اصلا کارتون درست در نمیاد. خب فقط هم اینه که نخ رو بین جایی که نخ داریم رد کنیم، یا مثلا از اینجا نیاین اینجا این نخ بیفته این وسط. خب همین شکل رد کنین، هر دو سر نخ هم رد کنین تا قشنگ این قسمت دیگه باز نشه، محکم بشه. یکم کارتون یکم صاف و صوف‌تر میشه وقتی رد میکنین. من اینو هر دفعه میگم تو هر ویدیویی، چون احتمال میدم بچه‌هایی که این ویدیو میبینن اولین ویدیوشون باشه و هیچ اطلاعی از ماربارید بافی نداشته باشن. واسه همین همیشه یه مختصر توضیحی در این زمینه میدم. بچه‌هایی که تا حالا ویدیو رو من دیدن احتمالاً تیکر رو بلدن، ولی خب اینو واسه بچهای جدید میگم. خب همین شکل بچه‌ها رد کنین. هم این سر نخ رو اول رد کنین، محکم اینو نگه دارین رد کنین، بعد اون سر نخ رو رد کنین و بیاین تا بهتون بگم چیکار کنین. خیلی خب بچه‌ها، من دو سر نخم رو رد کردم و حالا میخوام دیگه اوکی واسم بسمه. خب میخوام نخم رو ببرم. اینجوری هر دو سر نخ رو رد بگیرین و ببرین. بچه اینجا وقتی که بافت گرهی انجام میدیم زیاد واسه باز نشدن کار این نخ رو رد نمی کنیم، یعنی خود کارمون ذاتاً محکمه، فقط رد میکنیم که یکم کارمون صاف و صوف‌تر بشه. خب و یکم ثبات بیشتری داشته باشه، و نه این بافت گرهی باعث نمیشه مثلا میزنیم که این شکلی باز نشه به راحتی. خب حالا نخ جدیدتون رو بیارین، تقریبا 150 سانت نخ جدید جدا کنین. و بچه بهتون گفتم که یادتون باشه که دو سر نخ کجا بود قبل از اینکه نخ رو رد کنیم. کجا بود؟
یادتون میاد؟ دقیقاً اینجا بود تو این مهره. و الان نخ جدید رو باید دقیقاً همونجا اضافه کنین. بگیرین وارد همین مهره کنین به این شکل. الان این دو سر نخمونه و باید یک جوری باش رفتار کنیم انگار همون نخ قبلی است. فقط تفاوتی که داره که تا 3 تا خونه اول همسر کنین. الان اینجا پس باید چیکار کنیم؟ ببینین فرض کنین نخ قبلی است. الان وقت بافت خونه 4 تایی دیگه. 3 تا دونه مهرتون رو میارین و میبافین. همسر میکنین و بعد میکشین به این شکل. بافت رو به همین شکل ادامه میدین بچه‌ها. اینجا دیگه این ردیف اولتونه. خب من همین شکلی میبافم جایی که به نظرم اوکی بود. اگه نختون کوتاه شده دوباره رد کنین، نخ اضافه کنین و به طولی که احتیاج دارین ببافین. حالا من میرم به طولی که مورد نیازم بود برمیگردم و بهتون میگم که باید چه شکلی این رو اضافه کنین و ادامه بدین. خیلی خب بچه‌ها، من انقدر بافتم خب و اینجا واسه من اوکی بود. میخوام اینجا بهتون بگم که تا چه شکلی باید بافتتون رو ادامه بدین، تا کجا باید ادامه بدین، اصلا چقدر میتونین ادامه بدین. ببینین بچه‌ها، اولا که وقتی که بافت رو میخواین تموم کنین، نختون رو رد کنین، باید یه خونه 4 تایی باشه. خب یعنی آخرین خونه‌ای که میبافین یه خونه 4 تایی باشه و بعد این خونه 4 تایی این لب رو روی این خونه 4 تایی قرار بدین و الان واسه اینکه مطمئن بشین تعداد درستی بافتین، خب باید اینجا این کف کارتون هم یه خونه 4 تایی، اینا رو که میذارین روی هم دیگه، این دو تا خونه 4 تایی رو خب اینو نگه دارین و حالا ببینین کف کار یه خونه 4 تایی باید باشه. اینجاست که نوع بافتتون صحیحه دیگه. حالا اینو گفتم که اگه میخواین بلندتر کنین کارتون رو، حواستون باشه که اولا که خونه آخرتون 4 تایی باشه و وقتی که این دو تا خونه 4 تایی آخر رو میذارین روی هم دیگه، کفش یه خونه 4 تایی باشه. یعنی این شکلی کفتون یه خونه 8 تایی نیفته. الان تعدادی که من بافتم ببینین، تعداد خونه 4 تایی مو بهتون میگم که اگه خواستین مثل من ببافین بدونین. نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 تا خونه 4 تایی اینجا بافتم و بقیه شکی در میون خونه 8 تاییه. خب حالا اینجا میخوایم ادامه بدیم. بچه‌ها اینجا خیلی مهمه اینه که در نظر داشته باشین اینجا این ردیف اولی که الان ما با هم دیگه بافتیم، این ردیف رو اسمش رو میذاریم ردیف A و اینو حواستون باشه ردیف A که از یه خونه 4 تایی شروع میشه به یه خونه 4 تایی به اتمام میرسه. نوع بافتش همه اینا رو، شروع و پایان همه ایناشو در نظر داشته باشین. اینا همه مهمه واسه ادامه بافت. حالا میخوایم شروع کنیم ردیف بعدی و ردیف B رو با هم دیگه ببافیم. خب ردیف B هم یه سری قوانین داره بافتش، شروعش، پایانش و همه اینا. نخ رو از این مهره، از این خونه 4 تایی رد کنیم و حالا این سر نخ رو که به سمت بافت هست از این مهره بزرگ رد کنیم. الان داریم ما هم دیگه شروع ردیف B رو داریم و حالا داخل این سر نختون که به سمت بیرون بافت هست به ترتیب یک سری مهره میندازیم که الان نشونتون میدم. ببینید به این ترتیب یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ و حالا یه کوچیک هم میاریم میندازیم داخل یه سر نخ. فرقی نداره کدوم ما بافت گرهی میزنیم. اگه نختون مثل من جدیده تا 3 خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. میبینید بچه ها اولین خونمون از ردیف B که یه خونه 8 تایی هست تشکیل شد. الان میخوایم خونه های بعد رو ببافیم. من اینو این شکل قرار میدم که راحت تر بشیم. خب اینجا بچه ها ببینیم ما یه نخ پایین داریم به سمت بافت و یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. این نخ پایین رو از این مهره کناریش که این مهره کوچیک هست رد کنیم.
اینجا 2 تا دونه مهره کوچیک بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. دومی رو تو دستتون نگه دارین و بافت بزنین. این از دومی خونه ردیف بیمون که یه خونه 4 تایی هست. میرسیم به خونه بعدی، خونه سوم از ردیف بی. اینجا نخ پایین رو از این 3 تا مهره رد کنیم، یه بزرگ، یه کوچیک و یه بزرگ. و حالا 2 تا دونه مهره بزرگ و 2 تا دونه مهره کوچیک برداریم و به ترتیبی که نشونتون میدم بندازین داخل نخ بالاتون. بچه ها یه بزرگ، یه کوچیک و یه بزرگ رو انداختم. حالا مهره آخر یا همون یکی از مهرهای کوچیکم رو میندازم داخل یه سر نخم، فرقی نداره کدومو میبافم. به این شکل خونه سوم از ردیف بیمون که یه خونه 8 تایی هست تشکیل شد. میریم سراغ خونه بعد. اینجا نخ پایین رو از این مهره کناریش که یه مهره کوچیک هست رد میکنیم. دو تا دونه مهره کوچیک برمیدارین، میندازین داخل نخ بالا و میبافین. به این شکل خونه 4ممونم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه همین شکل بافت رو ادامه میدین. یکی در میون دوباره اینجا یه خونه 8 تایی، یه خونه 4 تایی، یه خونه 8 تایی، یه خونه 4 تایی. الان دوباره اینجا یه خونه 8 تاییه که نخ پایین رو از این 3 تا مهره یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ رد میکنین و بافت رو ادامه میدین. دقیقاً هر کاری که تو این 3 تا خونه آخر کردین انجام میدین. همین شکلی میرین جلو. من انجام میدم، هر وقت نخم کوتاه شد نخم رو رد میکنم و بعد میام بهتون میگم که چجوری نخ رو اضافه کنین و ادامه بدین. خیلی خب بچه‌ها، من از اینجا بافتم. الان رسیدم به این تیکه نخم اینجا کوتاه شد، رد کردم و همه اینا که بهتون توضیح دادم. الان نخ جدیدتون رو بیارین بچه‌ها. بهتون گفتم فلسفه اضافه کردن نخ به چه شکله. به این شکل قبل از اینکه نختون رو رد کنین جای 2 سر نختون رو به یاد بیارین. خب کجا بوده مال من مالم اینجا بوده بچه‌ها. خب اینجا توی این مهره بود که من الان نخ جدیدم رو وارد کردم. این 2 سر نخ منه، نخ بالا به سمت بیرون بافت، نخ پایین به سمت بافت که دقیقاً مثل نخ قبلیتون باش رفتار میکنین. نخ پایین رو از مهره کناری اینجا رد میکنین، 2 تا دونه مهره میندازین و میبافین. بذارین من اولین خونه رو ببافم اینجا. فقط نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. خب به این شکل خونه‌های بعد رو هم دقیقاً با همین روتین که داشتیم میرفتیم هیچ فرقی نداره. نخ پایین الان اینجا از این 3 تا مهره رد میشه و داخلش به ترتیب همون مهرهای مورد نظرتون یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ و با یه کوچیک میبافین. همین روند رو ادامه بدین بچه. هر جا نختون دوباره کوتاه شد اضافه کنین، رد کنین، بعد نخ جدید اضافه کنین با همین فلسفه اضافه کردن نخ و همینجور پیش برین برسین به این خونه آخر. خونه آخر یه خونه 8 تاییه که میام با هم دیگه ببافیم.
خیلی خوب بچه ها، من همین شکلی ردیف B رو طی کردم و الان رسیدم به اینجا. توی همچین موقعیتی میشه خونه آخر از ردیف بیتون که یه خونه 8 تایی هم هست. بچه اینجا نخ پایینتون رو از این مهره بزرگ و این مهره کوچیک رد کنید. و یه سری مهره رو میندازم داخل این نخ پایینه به این ترتیبی که الان نشونتون میدم. به این شکل بچه یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ، یه کوچیک و یه بزرگ میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو میبافین. به این شکل بچه ها ببینید ردیف B همون شکلی که دیدین به این ترتیب شروع میشه. اولین خونش یه خونه 8 تایی از موقعیتی که شروع میشه و همین شکلی بافت ادامه پیدا میکنه و تا این موقعیت که یه خونه 8 تایی است، دوباره خونه آخر هم، و به این شکل قرار میگیره. حالا من نخم رو رد میکنم و میام بهتون بگم که در ادامه چیکار کنیم. خیلی خب بچه، به همین شکل من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. بچه در ادامه تقریبا دوباره 150 سانت نخ جدا کنیم و اینجا بچه این ردیف A مون بود دیگه که بعد اومدیم کنارش شروع کردیم ردیف B رو بافتن. اینجا نختون رو بردارین و این ردیف A رو هست، این ردیف A که خونه اولش خونه 4 تایی هست، نختون رو از این مهره رد کنین و بعد از این مهره بزرگ کنارش به این شکل. و بچه ها میخوایم ببینین اینجا این ردیف A مون بود، اومدیم این سمتش ردیف B بافتیم. حالا میخوایم دقیقا همون شکلی یه ردیف B هم اینجا ببافیم و واسه شروع ردیف B یه سری مهره میندازیم داخل این نخمون که به سمت بیرون بافت هست. به این ترتیب یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ و با یه کوچیک میبافیم نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر میکنیم و بعد میکشیم. و به این شکل گره رو میاریم توی این مهره کناریش. و بچه الان نگاه کنین، دقیقا همون کاری دارم میکنم که اینور میکنم، فقط گفتم شروع کنم که واسهتون یه یادآوری بشه. خب الان این نخ پایینه که به سمت بافته و این نخ بالاست که به سمت بیرون بافته و همین شکلی دقیقا هر کاری که توی این ردیف B کردین، شروعش، ادامهش، نخ اضافه کردنش، همه اینو اجرا کنی، ببافین تا این آخرش هم دوباره خونش 8 تایی. حواستون باشه برین ادامه بدین. من میرم میبافم. این ردیف که تموم شد میبینمتون.